पस अज रहलत खातून जन्नत बिनत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम व उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा इज़्दिवाज करद। az उम्मुल बनीन 4 पिसर बनाम हाय अब्बास अलमदार, जाफर, अब्दुल्ला व उस्मान बुदर। एक दुख्तर रुकैया नीज ब दुनिया की मरकद ऊ बनाम हज़रत बीबी पाक दामना दर लाहौर मारूफ است। ज़ियारतगाह बीबी पाक दामना आज कदीमी तरीन मकबरा तारीखी लाहौर است। रुकैया बिनत अली हमसर हज़रत मुस्लिम इब्न अकील, दुख्तर अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम व ख्वाहर हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम व पंज दुख्तर हज़रत अकील इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम नीज दर इंजा मदफून हस्तند। این حادثه 32 سال قبل از ورود مسلمانان به شبه قاره هند است که از نظر تاریخی به دوران 681 میلادی تعلق دارد، در حالی که بت پرستان در ابعاد هند دولت پادشاهان هندو بود، جایی که امروز حرم بیبی پاک دامنا است. در سال 680 میلادی تپه‌ای وجود داشت، اطراف آن جنگلی بود و این جنگل تا سواحل رودخانه راوی امتداد داشت. نزدیک این جنگل قدیمی ترین جمعیت لاهور بود که در آن زمان به صورت یک شهرستان کوچک بود و این شهر توسط یک پادشاه هندو اداره می شد که نامش بارمانتری یا ماهابورن بود. نام پسرش راجکمار کانور بکرماساهی بود. این پادشاه و همه رعایش بت پرست بودند. در این شهر معابد بود، جایی که بت‌ها را می پرستیدند. یک روز ناگهان تمام بت‌هایی که در معابد نگهداری می شدند از جای خود افتادند. گرچه این بت‌ها برای قرنها بر روی سکوهای سنگی نصب می شدند و امکان جابجایی یا حرکت در آنها وجود نداشت و آتش‌های روشن در بررخی از معابد بود، همیشه روشن بود، نیز خود به خود خاموش شدند. محض ورود به شهرک از معنویت و روحانیت زنان پاک دامن مقدس بت‌ها افتادند روی زمین و کوره‌های آتشین خاموش شدند و کفر متزلزل شد. ملت هندو همیشه خرافاتی بوده است. وقتی این نماد را در معبد شهر خود دیدند، غوغایی بپا شد. پادشاه همه ستاره شناسان خود را صدا زد و از آنها در مورد این واقعه پرسید. پس ستاره شناسان گفت عده خارجی به این منطقه آمدند که این اتفاق افتاده است. پادشاه به پسر راجکمار بکرماساه دستور داد که خارجی ها را دستگیر کند و به دادگاه بیاورد. پسر بادشاه همراه سربازان برای دستگیری آنها رفتند و دیدند برخی از زنان هستند که صورت خود را با ملحفه می پوشانند. یکی از زن که به نظر می رسید رهبر بقیه زنها باشد با بکرماساه به زبان او صحبت کرد و گفت: ما بندگان خدا هستیم و با اهل بیت رسول خدا نسبت داریم. نوح پیغمبر اکرم در کربلا به شهادت رسید و اهل بیت آن حضرت به زندانی شدند. ما به عنوان افراد بی تابعیت مهاجرت کردیم و به اینجا رسیدیم. ما نیامدیم که کسی را آزار دهیم جز این که پناه ببریم. بگذار اینجا بمانیم، اگر تایید نکردید میرویم جای دیگری. راجکمار از شنیدن صحبت‌های زنان پاک دامن به زبان خودش بسیار متعجب شد و مکالمه او نیز تاثیر زیادی او گذاشت. وی بیشتر پرسجو کرد و فهمید که نام بیبی بزرگ حضرت رقیه بنت علی علیه السلام هست و 5 دختر و خواهران شوهرش عقیل ابن ابی طالب هستند و بیبی دیگر کنیز او حلیمه است که نان می‌گذارد. راجکمار به دستور پدرش مجبور بود. از گفت که آمده است تا آنها را به دربار پادشاه ببرد و بدون بردن او بر نمی‌گردد. وقتی بیبی پاک دامن دوباره همین دستور را شنید، پس دریای خشم به هیجان آمد. سطوت علی برجسته شد و وحشت عباس سلمدار باعث شد شهزاده از ترس بلرزد. بیبی پاک دامن فقط یک بار با نگاهی اسبانی به او نگاه کرد. شاهزاده که نتوانست آن را تحمل کند افتاد در زمین و بیهوش شد. سربازان شاه که در محاصره بودند وقتی این ماجرا را دیدند حمله کردند و خواستند همه زنان پاک دامنان را دستگیر کنند. پس در آن هنگام بیبی پاک دامن دستان مبارک خود را برای دعا در پیشگاه خدای تعالی بلند کرد. انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل
قبل از آن سربازان به آنها نزدیک می شدند و دستگیرشان کند، زمین ناگهان شقاق همه آن زنان پاکدامن و اولیای آنها در زمین دفن شدند. زنان پاکی که در خاک دفن شده اما گوشه های چادرهایشان جا مانده بود. سربازان حاکم با دیدن این موضوع تعجب کردند و با ترس عقب نشینی کردند. شاهزاده که وقتی به هوش آمد که بیهوش بود و چون این معجزات را دید بجای بازگشت به نزد پدر به همان جا پناه برد و دین مادری خود یعنی بت پرستی را ترک کرد و اسلام را پذیرفت. حاکم مهبورن خیلی برای پسرش توضیح داد اما او از اونجا نرفت. حاکم به اجبار عشق پدرانه او را اذیت نکرد و 4 متر مربع زمین برای امرار معاش به او وقف کرد. بکرمسوای در این مکان متروک می نشست، در این مکان جاروب می کرد و خدا را عبادت می کرد. کناره های چادرهای بیبی پاکدامنا روی زمین چند روزی مشخص بود، سپس آنها نیز ناپدید شدند. شاهزاده برای این زنان متحرات نشانگر قبر ساخت. میگویند که بیبی پاکدامن با او صحبت میکرد و بکرمسوای صدایش را از زمین میشنید و آنچه قبلا میپرسید نیز پاسخ میگرفت. وقتی سربازان آنجا این حادثه شگفت‌انگیز را دیدند، این خبر از طریق این سربازان پخش شد و اسلام شروع به گسترش کرد. تاریخ همچنین رویداد را پیدا می‌کند. یک سردار دختر معلول خود را به این مکان مقدس آورد و از راجکمار خواست تا برای سلامتی دخترش دعا کند و اگر این دختر در اینجا دراز بکشد از برکت بیبیان پاک ممکن است دختر بهبود یابد. راجکمار که الان محمد جمال نام داشت دستش را روی قبر بیبی پاک گذاشت و پرسید که صدای در آمد این دختر را مسلمان کن و با او ازدواج کن. راجکمار در فکر ازدواج با دختری بود که از ناحیه دست و پا فالج شده بود اما بیبی به او دستور داده بود که دختر را مسلمان کند. ایشون با اجازه سردار بالو او را به عقد خود درآورد. شب در جای خودش می خوابید و صبح از خواب بیدار می شد تا دختر را از هر نظر سالم ببیند. راجکمار از دیدن این امر تعجب کرد. سردار بالوجت با دیدن این معجزه همراه به تمام قبیله مسلمان شد و بدین ترتیب تعداد فدایان بیبیان پاکدامنا همچنان افزایش یافت و نور اسلام در این منطقه گسترش یافت. نام راجکمار بابا خاکی معروف شد و نام بیبیان پاک نیز تغییر کرد. حضرت رقیہ را حاج بیبی می نامیدند. نام دختران حضرت عقیل تاج بیبی، حور بیبی، نور بیبی، گوهر بیبی و شهباز بیبی رایج شد. بابا خاکی در قرن اول هجری در اینجا مسجد ساخته شد. ذکر این مسجد در کتاب معروف تحقیقات چشتیه نیز آمده است، زیرا در قرن اول هجری هیچ مسلمان ارشد دیگری از لاهور بازدید نکرده بود و هیچ کس به تبلیغ دین کسی پادشاه هندو را مسلمان نکرده بود. بنابراین این مسجد اولین مسجد در لاهور است. به این ترتیب شمع اسلام در اینجا جوانه زد و این مکان مرکز مبارک بر آورده شدن خواسته های مردم شد. اسلام اینجا شروع به گسترش کرد. فضای نیت و فداکاری ایجاد شد. برکت حضرت رقیہ سلام الله علیها نظام اسلام را در هندوستان آغاز کرد و بدین ترتیب پاکستان به هم وجود آمد. بدون شک مسلمانان پاکستان و هند مدیون برکات این بیبی پاک هستند. پس از هندوها حکومت مسلمانان در شبه قاره برقرار شد. پادشاهی ها مدام تغییر می‌کردند، اما در هر دوره زائران به زیارت مزار بیبی پاکدامنان ادامه می‌دادند و ارادت مسلمانان به خاندان سادات به همین ترتیب ادامه یافت. قطعه زمین لاهور که به بیبی پاکدامنان معروف است، در شاخ و برگ درختی که به آن سایه می‌دهد خداوند شفای بیماری ها را قرار داده است. آن برگ هایی که از درختان می‌شکند و در روی زمین مزار بیبی پاکدامن جمع می‌شود، آنها اغلب به عنوان تبرک توسط زائران گرفته می‌شود و مریض را به عنوان دارو تغذیه می‌کنند. صدها بیمار سبب العلاج توسط آن شفا یافته شده‌اند.
اگر سوال کننده به صمیم قلب به اینجا بیاد و دعا کند، بارگاه از حق تعالی خالی نمی ماند. به همین دلیل است که ازدحام زائرین در اینجا شبانه روز به خصوص پنجشنبه ها موجود است. هر کدوم به زبان خودش تمایل خود را بیان می کند و به آنچه می خواهد می رسد. این مزار آل رسول بسیاری بزرگ است. معنویت در اینجا به کمال می رسد. از آنجا که حکیمان بزرگ تصوف آنها به حضورشان برکات معنوی را دریافت کرده‌اند. گنج بخش فیض عالم مظهر نور خدا، ناکسان را پیر کامل کاملان را رهنما. داتا گنج بخش علی حجویری رحمت الله علیه تا سال 465 هجری قمری هر پنجشنبه برای کسب فیض معنوی به مزار بی پاک دامن می رفت. آنقدر به او احترام می گذاشتند که با ادب در محضر حضرت می نشست و فیض می گرفت. محلی که داتا علی حجویری در آن چلاکشی می کرد اینجا موجود است. افرادی مانند خواجه معین الدین چشتی چند روزی در اینجا برای فیوز مانندن چلاکشی کرد و ریاضت کشیده است. وجود قبر برادر خواجه معین الدین چشتی و سید بابا موج دریا بخاری، جمال الدین حیدر علی شاه بخاری و مسجد تاریخی عصر مغول نشان می دهد که این زیارتگاه در ادوار مختلف در بین مسلمانان جایگاه مهم و ویژه‌ای داشته است. بعد از ایجاد پاکستان دی داستان ساختگی ساختن تا مردم را مشکوک کنند و به خاطر پاسداری این بارگاه مقدس به نهادهای حاضر در اینجا سعی در اثبات دختران سید احمد شاه تخته داشت و کوشیدند دربار بی پاک دامنان را دربار دو دختر سید احمد شاه تخته بی حاج و بی تاج نشان دهند و دربار را تصرف کنند و سجاده نشین شد. اما آنها فراموش کردند که زمانه منتقد بزرگی است. بی تاج اولین دختر سید احمد شاه تخته توسط برهمنها در سوانا یوپی به شهادت رسید. قبر او هنوز در قبرستان سوانا هند وجود دارد. بی حاج دومین دختر سید احمد شاه تخته در سال 673 هجری قمری در کیچ مکران درگذشت که شخصیت گمنام و کم اهمیت نبود، بلکه همسر و ملکه سلطان بهاءالدین پسر قطب الدین محمد حاکم مملکت کیچ مکران بود. بزرگترین بحث این است که احمد شاه تخته در تاریخ 600 هجری قمری ذکر شده است، در حالی که حدود 150 سال قبل از آن داتا گنج بخش علی حجویری در حرم حضرت رقیه بنت علی معروف به بی پاک دامنه حضور می یافتند. داتا گنج بخش این وظیفه را تا پایان سال 465 هجری حفظ کرد، اما احمد شاه تخته ترمذی حتی در سال 465 هجری قمری به دنیا نیامد. ارادم وارد می شود که مرکز بی رقیه در دمشق است. او دختر امام حسین علیه السلام است، نه دختر امام علی. اگر از این ارادات پرسیده شود که اگر حرم حضرت رقیه بنت علی علیه السلام در لاهور نیست، پس کجای دنیا است؟ بنابراین هیچ کس نمیتواند به این سوال پاسخ دهد. این نیز ثابت میکند که حرم حضرت رقیه بنت علی علیه السلام حرم بی پاک دامن در لاهور است. بنیاد پوشش‌های اسلامی آستان قدس رضوی حرم مطهر امام رضا علیه السلام در مشهد ایران یک مؤسسه اسلامی معتبر است که در مورد زیارتگاه‌های جهان تحقیق می‌کند. محققان این مؤسسه نیز برای تحقیق در مورد حرم بی پاک دامن به لاهور آمدند و پس از تحقیقات نامه‌ای به سر وزیر وقت پنجاب نوشتند که در آن تایید شد که این ذریع متعلق به حضرت بی رقیه بنت حضرت علی علیه السلام است و این مهمترین نتیجه در تمام روایات و تحقیقات تاکنون است و مورد حمایت این مؤسسه مهم است که معتبرترین و عظیمترین مؤسسه تحقیقاتی اسلامی در کل جهان است و نمیتوان منکر حمایت این نهاد شد. بخاطر همه این چیزها باید این را باور کنیم که این بی پاک دامنه دختران حضرت علی و برادرش حضرت عقیل هستند. همچنین در کتب دیگر تاریخ آمده است که 704 نفر از صحابه به همراه بی پاک دامنه به لاهور آمدند، اما اکثر صحابه را بی پاک قبل از این که در زمین دفن شدند مرخصی داده بود. में करबला का दीनो भर
ارادتمندان از قرنها با این زیارتگاه ارتباط داشتند و برکت معنوی این مزار امروز هم ادامه دارد و این حرم همیشه به میلاد و رنگ و افراد هر فرقه پر از مردم هستند. به فضل و رحمت خدای تعالی دوستداران اهل بیت علیهم السلام همیشه تعداد زیادی در این درگاه وجود دارد. محبان اهل بیت و زائرین شیعه و سنی از سراسر جهان و مناطق دور افتاده پاکستان در طول سال به صورت انفرادی یا کاروانی از اینجا مراجعه می کنند. نظرات نیز پذیرفته می شود و شرف زیارت می گیرند. راه‌های زیادی برای رعایت نظر به دربار بیبی پاک دامن وجود دارد. همه حکیمان، اولیاء، غوث و قطب، صوفیا و افراد فاضل زیادی با برکت در اهل بیت این درگاه فیض یافته شدند و در ستایش آنها تاب می‌خوردند. این زیارتگاه متعلق به تنها بیبی پاک دامن است که با واسطه آن نور اسلام در این منطقه گسترش یافته است و در این خطه بقیه بزرگان دین پس از آنها آمده‌اند. بنابراین اهمیت این زیارتگاه از همه زیارتگاه های شبه قاره فراتر می رود. زیارتگاه بزرگ داتا علی هجویری در لاهور در این زمان به عنوان مرجع خلیق ساخته شده است و به همین ترتیب زیارتگاه همه مقدسین مجلل ساخته شده است. در حالی که داتا علی هجویری اینجا حضور داشت، در حال حاضر وضعیت این مزار به هیچ وجه مطابق با شکوه این بیبیان پاک نیست و نیاز این است شکوهایی که شایسته شخصیت های بزرگ است که اینجا در این مزار آرام گرفته‌اند ساخته شود و این نه تنها وظیفه لاهور یا پاکستان بلکه عاشقان و محبان اهل بیت سراسر جهان است که نقش خود را در ساخت با شکوه این بارگاه ایفا کنند.